قبل از انقلاب شروعی بود به نظر من جامعه. منم در اون جامعه بودم. تحولات فکری من که میفرمایید به چه صورتی بوده. انقلاب خیلی تأثیر گذاشت. انقلاب که شد کتابا در اومدن. دیگه سیستماتیک تر بود. خیلی دقیق تر بود. ما اگر در تئوری ما انقلاب رو میفهمیدیم یه چیز اوتوپیا بود. عملا دیدیم نه اینجوری نیست. جامعه، مردم اون چیزی که شما فکر میکنید نیست. خیلی ها به اشتباهاتشون پی بردن که ضعف تئوریک دارن. همه چیز در کاغذ ها نیست، همه چیز در کتاب ها نیست و کتاب ها هم که میخوندیم ناقص بوده. دنیا با اون کتاب ها نمیخونه. تحولات رو باعث فهمید. از کجا شروع کنیم؟ تحولات از کجا شروع میشه؟ باز دیگه متدولوژی بود. حالا ما رسیدیم به این که مثلا حالا برای خود من در تفسیر مثلا هنر میگم جامعه اگه بخواد تغییر بکنه از علم تغییر پیدا میکنه. حالا ممکنه خیلی ها بگن نه اینجوری نیست، ولی به صورت کلی علوم هست که به نظر من تحول پیدا میکنه، به تکنولوژی تبدیل میشه و تکنولوژی هست که روابط اجتماعی رو تغییر میده و از روابط اجتماعی هست که هنر شکل میگیره. این یه فرمولی هست که تو ذهن من هست. ممکنه ایدئالم نباشه، ولی هنر به نفس خودش در نمیاد، شکل نمیگیره. ما یه مخابراتی داریم، اطلاعاتی داریم، تلفن موبایل میشه و نمیدونم اینترنت میشه، بعد ویدیو آرتی در میاد. از این ارتباطات نبود چجوری میشد این شکل بگیره؟ سینما از کجا در میاد تا به یاد برسه سینما یه هنری در میاد؟ و من اینجوری روند رو پیش میبرم. و یه موضوع خیلی مهمی که بود برای من پیش اومد، اونم که از خودم سوال کردم که چرا من اینجوریم؟ چرا اینجا؟ دقیقا همین مدر. سفر کردم خارج، اونا کجا من کجا؟ جسته گریخته من مطالعه میکردم در گذشته. گفتم باعث شروع کنم از اول. انسان از کجا شکل گرفته؟ حالا بحث ماکس پلانک رو ول کنیم. دوران دیوار پلنگ رو من کار ندارم. بحث‌های حکمتی است. از اون به بعدش رو من شروع کنم ببینم انسان چجوری بوده، کجا زندگی میکرده، روابطش چی بود. اینو نه در یک چارچوب ایدئولوژیش ثابت. کتاب‌های متعددی رو من شروع کردم. و به یه نتیجه هم رسیدم که دوران انسان‌ها اولیه مثلا 3 تا دوره‌ای که ما میتونیم بگیم مثلا پارین سنجی و میان سنجی و نو سنجی، خیلی مسائل اونجا بوده. ارتباطات انسانی، تفکرات انسانی اونجا شکل گرفته. آیین‌هایی که برگزار شده و اینا بوده. روابطی که شکل گرفته، هنری که شکل گرفته. چرا هنر تجریدی شده؟ مجرد شده؟ چرا هنر طبیعت گرا شده؟ چرا 2 تا هنر آفریقایی وجود داره؟ هنر آفریقا، هنر بوشمن. چرا یکی طبیعت گرا، یکی مجرده؟ چرا در هنر ایران نقاشی سفالا هندسیه؟ چه مسئله باعث شده؟ چرا در غار لاسکو طبیعت گرایی مطرحه؟ این هستی شناسی اون زمان ها هست. اون انسان اون زمان نگاهش به کلی نگری بوده که جهان رو به اون صورت دیده، بعد علتها رو باعث پیدا کرد. این نگاهشون به هستی است که چون تجریدی شده، هنرم تجریدی شده.
حالا مطلق چه نمیشه گفت، ولی من اینو فهمیدم که هنر در این دو مقوله مثل یونجم همین مسئله رو مطرح میکنه که یا هنر واقعی گرای کامل هست یا هنر تجرید کامل، بین این دوتا نوسان هست. امروز هم همین وضعیت رو ما داریم. کتابا باز شد، دنیا عوض شد. شما ببینید 1357 رو مقایسه بکنیم که دنیا بلوچات چگونه بود، 1980 دیوار برلین چجوری شد، ریخت. تکنولوژی کجا رسید؟ اینترنت هنوز شکل نگرفته بود. به نظر من مثلا شکل دیگه خیلی کاملش تو ایران بعد از 2000 شد، برنامه‌ریزی شد و قبل از اونقدر که مثلا بتونیم فورترن اینا مثلا تو دانشگاه میخوندیم، خطکش محاسبه داشتیم، خیلی من همون فیزیک خطکش محاسبه تا آخرش نتونسته، وسطا گفتن نمیخواد، به در نمیخوره، ماشین حساب است. تکنولوژی از ما جلوتر بود، ما نمیفهمیدیم این تکنولوژی که امروز من دارم دستم در دنیا در مراکز تحقیقاتی اروپا و آمریکا در چه مرحله‌ایه. و چون در مسافرت هم دیده بودم در مراکز که اینا میدونستن آینده سال دیگه چه وضعیتی بایستی پیش بیارن، چون بحث فروش مطرح بود، کالا مطرح بود، میدونستن چه چیزی رو بایستی اضافه کنن بهتر از اون. امروز هم تحولات به قدری شدید هست، من بگم در هم رفتن، درگیر شدن این تحولات است. انسان امروزی با جهانبینی‌های مختلفی بود درگیره. من بعد از انقلاب بود که بیشتر خودم رو شناختم، جهان خودم رو. از 1173 من شروع کردم به تدریس تو دانشگاه آزاد تبریز. یه جایی به من درسی دادم، معماری و هنرهای بعد از اسلام. خب این نیاز داشتم تئوری داشته باشم، کتابا رو نشستم خوند. خب حالا تو مفاهیم من نمیخوام بحث کنم که آیا اسلام هنری داشته اینا، نه، ولی یه هنر بعد از اسلام وجود داشته که در گذشته اینا ارتباط داشته. اساطیر رو خوندم، اسطوره های شرق رو، مثلا مصر رو. نمیگم من اسطوره شناس نیستم، واقعیت رو بگم برات، اون چیزی که نیاز داشتم به عنوان یه مدرس یا به عنوان یه هنرمند اینا رو خوندم. اساطیر ایران رو خوندم. بعد یه مقدار در عرفان نظری مثلا خوندم که اصلا در گذشته من نمیخوندم. عارفانه عرفان رو خیلی سطحی من میفهمیدم، ولی بعد از اسلام، بعد از انقلاب اینا شروع شد برای مطالعات من نیازی داشتم برای توصیف هنرهاش. و خیلی هم معماری جهان رو خوندم در بعد از اسلام. حتی وقتی تاریخ هنر رو هم تدریس میکردم اینو مجبور بودم برای توضیحش که هنر مصر رو بفهمم حتما بایستی من اساطیرشون رو میفهمیدم. بعد نگارگری هم خوندم دقیقا. خب اینا محصول بعد از انقلاب بود، نیازهایی که به من سراغ من اومدن و مجبور شدم تیکه تیکه. من نگارگری منو چیزی حالیم نبود قبل از انقلاب، نمیخواستم هیچ مسئله رو بدون مطالعه رد کنم یا قبول کنم. من یکی سراغ اینها رفتم، کار کردم، از لحاظ ساختاریش یعنی تصاویرش. بازم اقرار میکنم نفهمیدم خیلی زیاد، یعنی اون دنیای خیلی وسیعی که در نگارگری وجود داره